چه خیرایی از روزه ها که دیدم، کوچیک بودم پای روزه قد کشیدم. خدا بیامرزش که اولین بار اسم حسینو از بابام شنیدم. من بدم بگیر تو دستم رو دوباره، من بدم بگیر تو دستم رو دوباره، من بدم بده نشونم راه چاره. یا حسین به جز تو نوکرت هیچ کسی رو نداره. سوا نکن ما رو، رها نکن ما رو، از این بساط هیچ وقت جدا نکن ما رو. عزیزم حسین جان، عزیزم حسین جان، عزیزم حسین جان، عزیزم حسین جان.